هشت یک نهایی، یک هشت نهایی اگر گویم درسترش. اولین مبارزه را اینجا پهلوانان موفق مجدوف و جهانگیر مجیدوف انجام خواهند داد. غالب این دور به مرحله 4-1 نهایی می رود و اکنون بیاید این لحظه با احساسات زیاد این فرصت را تماشا کنیم و ببینیم که کار در مبارزه مجدوف و جهانگیر مجیدوف چی ثمر می آورد. جهانگیر 22 ساله کبودپوش تاجیک با چمپیون جهان با ورزشگر سربیا نمانجا مجدوف هنرنمایی دارد. و هم قهرمان جهان در بوداپست سال 2017 و 2019 هم با دریافت جایزه برنجی مسابقات قهرمانی جهان مجدوف مشرف گردیده است. با که نیز ورزشگر ما امید فردای جدای کشور است. حالا ببینیم که در روند تلاش پهلوانان چی عمل خوب انجام یابد. به هر دو پهلوان بانوی داور شیدا داد. جهانگیر با آن حلوکی معمولی خود روبرو نگاه کردن موفق شدنش در گمان است. این کار را بسیار هم باید ماهرانه و با سرعت اجرا کند که مجدوف پیخست نشود. مجدوف تجربه غنی دارد و چنین وضعیت ها را زود برطرف کرده می تواند. 144 رقابت سطحی با شکوه دارد که این البته از کسبیتش بار دیگر دلالت می کند. اما انا همین لحظه که هست هشدار می سازد مجیدوف را که با قامت بلند، قامت راست گشتین گیرد. در صورت تکرار یافتن این حالت البته باز نگرانی خواهد شد و بسیار کسبیت مجدوف بلند است. جهانگیر مجیدوف از مسابقات قهرمانی از چمپیونات اگر در مجموع دستاورد آخرینش را هم یادآور شویم، این مسابقات گرند اسلم است که مدال برنجی دارد. 2 کرات قهرمانی اروپا، 1 کرات قهرمانی جهان. مجدوف حالا باز هم در مقابل ورزشگر ما موفق نمی شود. بسیار لحظه های حساس اینجا با وجود می آیند. جهانگیر مجیدوف اکنون خواه ناخواه تمام نیرو و قوه و متانت خود را برای موفقیت این دور روانه می سازد. اولین جفتی سبقت های 1/8 نهایی وزن 90 کیلو را ما تماشا داریم. از بالا گفتیم که الکی مجدوف برای برطرف کردن چنین لحظه ها همیشه آماده است. اینجا یک حالت غیر عادی به وجود آمدنش ممکن است. غیر انتظار، غیر عادی نه، غیر انتظار. در آن صورت جهانگیر می تواند که بله به مراد دل رسد. اما مجدوف بسیار هم هوشیار است. از بند و اسلوب گوشین جدا خیلی به پررگی برخوردار است. عادتا با چنین چهره های سرشناس رقابتی آزاد کردن خوف و خطر زیاد دارد. اکنون هر دو هم اینجا شیدا دارند. جهانگیر اندک نیروسنجی رو در آغاز دقیقه 3 سوستر کرد. حالا بهتر شد. کار به وقت اضافه طول کشد.
موافق مطلب است. جهانگیر باید عقب نشینی نکند. آیا وضعیتی که ببینید این حالت رو هم جهانگیری ما خیلی خوب استفاده میکند. همان ترتیبی که حالا مجدوف منظور کرد. اکنون روند تلاش هم جهیدن در کن از جای همان جهیده یک اندک آزادی نفس رو به وجود می آورد. این رو پهلوانان خوب تر می دانند. این هم یک عنصر دیگری برطرف کردن آن همان مشکلی راه نفس کشی به حساب می رود. جهانگیر وضعیت در این سمت اندک دیگر شد. ببینید چگونه مهارت سنجی، چگونه نیروسنجی مجدوف که در ترتیب استفاده یا جابجا گذاری همین فرصتی به عمل آمده چی کار سامان میدهد. اکنون جهانگیر رو اندک خطر به وجود آمد. خوفی که چون گفتیم نزدیک یا آزاد رقابت کردن بسیار هم خطر ایجاد میکند برای ورزشگری ما. هم دفاع میکند هم لحظه که پشتناکی پرتافت انجام دادنش هم باز وزنین تر است. با ورزشگری ما اکنون شیدای دویم را دادند. سی ثانیه دیگر مجیدوف اکنون با این ترتیبی گوشتینگیریش یک خاص کاری یک کاری دیگر رو پیش پا حرکت دیگری رو که خواست استفاده کند نتوانست. به وقت اضافه رسیدیم. اکنون برای دریافت امتیاز طلایی هر دو مبارزه را ادامه میدهند. اینجا هم آمادگی بیشتری جسمانی به کار می رود. یک لحظه دیگری که باز هم فرصتی حالتی اما نه نگاه داشتی تخت پشت اما نه چونی نیست. یا با اصطلاح اسکوم با وجود آمدن را در نظر داشتیم. اکنون باز هم به حالت اوله به مرکز میدان هر دو بر میگردند. مجدوف کمربند را درست میکند. رقابت اکنون در دقیقه دوم وقتی ایلاوگی باز هم جریان میگیرد. اشتباه نکند گوشتینگیریش البته آهسته آهسته بهتر می شود. چون که آقای عطایی هم در جریان صحبت های قبلی با ما اطلاع دادند که جهانگیر البته یک مرحله حساسی آمادگی خوبی جسمانی رو هم با موفقانه پشت سر کرد. از دست بله چرا چون این ترتیبی ستون گذاری رو ما میبینیم. یک حرکتی که باید به همان سمت با صورت افزایی زیاد انجام داده شود. بر نیمه راست سمتی چپ دیگر باره هم فرصت خوب رو فراهم ساخت جهانگیر و فکر میکنم که داور البته اندیشه من است. یعنی اشاره که برای کشال دادن این فرصت بله کمربند رو کشودن، وقت رو سپری کردن، نفس رو راز کردن. این هم اکنون در لحظه های نفس تنگی به میان می آید. چرا داور هم خواستیم که اینجا شید و اما نه فکری معامله نشد. رقابتی ادامه می یابد. مجدوف هم براستی بیمدار شد. پهلوان 22 ساله تاجیکستان. آی جالب ترین فرصت جهانگیر اما دست آزاد بود. دست آزاد که بود
کار به نقطه نهایی رفتن نرسید. یک بار دیگر یک حرکت دیگر ورزشگر تاجیکستان اینجا ثمر می آورد. هر دو جفت نزدیک می شوند. جهانگیر احسن و آفرین. این ترکیبی نیروسنجی واقعا هم قبول پسند است. این غلبه قهرمانانه جوان 22 ساله تاجیکستان را به همه شما بینندگان گرامی تبریک میگویم. قهرمان جهان مجدروف را از سر راهش دور کرد و به مرحله بعدی سبقت‌های خیلی حساسی چهار یک نهایی پهلوان نامور تاجیکستان جهانگیر مجیدوف راه یافت. آفرین.